آن کتاب آدم سازی است. اتکال به قرآن بکنید، تعلیم از تعالیم عالیه اسلام بگیرید. اسلام انسان درست می کند، همون که اجانب ابرقدرت ها از او می ترسند، از انسان می ترسند و اسلام را می کوبند چون مکتب انسانسازی است. از آدم می ترسند و مدارس و دانشگاه ها را می کوبند، احتمال میدن اینجاها مرکزی باشد که آدم درست کند. یک آدم یک ملت را درست می کند. رسول اکرم یک آدم بود، یک انسان کامل بود و یک عالم را تهذیب کرد. و یک فاسد یک ملت را فاسد می کند. یک محمد رضا پهلوی یک ملت را رو به فساد می کشوند. خداوند تعالی به همه شما نصرت عنایت کند. خداوند تعالی اسلام را تقویت کند.